که حاجی مزار خطی دومل عبدالرحیم همجان از خم پچکش نکنن به چورا را به وقت دو اید خیلی تباشی نمایه حق عزتی او را گذاشته شما برای دعوا آمده برای صدا بلند کردن آمده برای احترام عزت خواهش میکنیم برادر عزیز کل خواهش میکنیم خواهش را رعایه کنه انشاءالله اینا بزرگا آمدن جنازه آمد حضرت مخدوم اسماعیل فکیران آمدن سخن میکنه همه گی خواهش را رعایه کنه ان الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا حضرت عبد الله بن عمرو بن عاص میگوید که من از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم شنیدم که حضرت گفتند خداوند علم را از میان مردم به یک بار از بین نمیبرد بلکه علم را به سبب از بین بردن علما و دانشمندان دین از میان میبرد حتی اذا لم يبق عالما حتی زمان فرا رسید که یک عالم و دانشمند در میان مردم باقی نماند خداوند هم عالمان و دانشمندها را پی هم از میان بردن گرفت چنانه که چند سال میشود در این سرزمین ما پیشواها یک نفسی دیگری رفته ایستادند وقتی که خداوند عالم ها را از میان برد و عالمی را در این حیات در این روی زمین باقی نگذاشت اتخذ الناس رؤوسا جهالا مردم پیشوایان جاهل و نادان را برای خود پیشوا میگیرند عزیزان اهل اسلام امروز ما و شما میبینیم یکی از پیشواهای بزرگ ما یکی از عالم هایی که وصف او را بزرگان خودشان میدانند عزیزان اهل اسلام هم عالم ربانی هم مرشد هم حافظ کلام الله تمام دارای صفات های خوب امروز از میان ما رفت وقتی که چنین انسان ها در میان مردم باقی نمان خداوند عالمی را باقی نگذاشت مردم دیگر پیشوایان جاهل و نادان را برای خود پیشوا می گیرند فسئلوا فافتوا بغیر علم پس هنگامی که اون اشخاص جاهل و نادان اون انسانهایی که عالم و دانشمند نیستن از علم شریعت بهره ندارن اما همچون پیشوا قرار گرفتند وقتی که اونها را پرسیده می شود فسئلوا فافتوا بغیر علم اون اشخاص نادان بدون علم و آگاهی به مردم فتوا صادر می کنن فضلوا و اضلوا پس اونها خود گمراه در نتیجه دیگران را هم گمراه میکنند از این رو عزیزان اهل اسلام وجود علما را غنیمت دانید پیش از آنی که علما و دانشمندان دین از میان ما و شما روند احترام اونها را به جا بیاریم از علم اونها استفاده کنیم در نزد اونها زانوی ادب زنیم و تعلیم علم گیریم و احکام شریعت از اونها پرسیم حلال و حرام از اونها فهمیم چون که از میان که رفتن دیگر پشیمان میشیم دیگر پشیمانی سودی ندارد